1. در سمت چپ پشت اسکناس یک هرم وجود دارد که بالای آن یک چشم است. این چشم را عده‌ای چشم خدا می‌دانند و عده دیگر نشان فراماسون ها. 2. در پایین هرم حروف M D C C L X X V I وجود دارد که این یک نشانه رمزآلود نیست، بلکه سال استقلال آمریکا یعنی 1776 با نشانه‌های اعداد یونانی است. 3. در پشت اسکناس یک تصویر عقاب وجود دارد که 13 ستاره در بالای آن و 13 تیر و 13 برگ شاخه زیتون در اطرافش قرار دارد. عده‌ای میگویند اینها نشانگر 13 ایالت تشکیل دهنده اولیه آمریکا هستند و عده دیگر اونها را نشونه شیطانی. 4. به کمک ذره‌بین میتونید تصویر کوچکی رو روی اسکناس‌های دلار ببینید که تصویر شیوا الهه هند باستانه که نماد نابودی و نابودگری هستش. 5. روی اسکناس در سمت چپ یک دایره وجود داره که داخل آن یک حرف نوشته شده. این حرف در اسکناس‌های مختلف متفاوته و بیانگر محل چاپ اسکناس هستش. برای مثال اگر اون حرف L بود یعنی اسکناس در سان فرانسیسکو چاپ شده و اگر A بود یعنی شهر بوستون محل چاپه.